حضرت موسی، پیامبری با شریعت مستقل که دارای کتاب آسمانی تورات است. سرگذشت و پیامبری حضرت موسی به قدری دارای اهمیت بوده که در 420 آیه و 36 سوره 136 مرتبه نام موسی و نکاتی از زندگی حضرت موسی در قرآن بیان شده است. سلام، ما در کانال پیامبران و پادشاهان زندگی نامه بزرگان تاریخ رو روایت میکنیم. هدف ما ساخت ویدیوهای شگفت‌انگیز و آموزنده است تا با هم اسرار پنهان تاریخ رو کشف کنیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. حضرت موسی پسر عمران از قبیله لاوی بود. میریام و هارون برادر و خواهر او بودند. حضرت موسی در مصر به دنیا آمد زمانی که بنی اسرائیل به دلیل جمعیت زیادشان به عنوان تهدیدی برای مصریان شناخته می شدند. چنانچه فرعون دستور داد که تمام پسران یهودی تازه متولد شده را در رود نیل غرق کنند. عمران و یوکابد برای جلوگیری از کشته شدن موسی او را در سبدی گذاشتند و میان نیزارهای بلند رود نیل پنهان کردند. در حالی که خواهر موسی در همان اطراف پنهان شده بود تا از دور مراقب موسی باشد، آسیه زن فرعون با شنیدن گریه او را پیدا کرد و نجات داد و نام او را موسی به معنای از آب کشیده شده گذاشت. دیگر آرزوی آسیه برای داشتن یک پسر برآورده شده بود. زندگی حضرت موسی. حضرت موسی در شکوه تمدن مصر به عنوان پسرخوانده فرعون پرورش یافت. او که به سن مردانگی رسیده بود از ریشه های عبری خود آگاه بود و دلش به حال بنی اسرائیل میسوخت. روزی موسی شاهد ضرب و شتم وحشیانه یک غلام عبری توسط یک ارباب مصری بود، طوری که به شدت عصبانی شد و مرد مصری را به طور ناگهانی کشت. موسی از ترس مجازات فرعون به صحرای مدین گریخت و برای شعیب که بعداً با دخترش ازدواج کرد مشغول به چوپانی شد. خداوند حضرت موسی را بر قوم بنی اسرائیل برانگیخت. بنی اسرائیل در دوران زمامداری حضرت یوسف به مصر آمدند و چون جمعیت آنها فزونی یافت، قبطیان از کثرتشان بیمناک شدند و در تضعیف ایشان کوشیدند. پس آنها را به بندگی گرفتند و به انجام کارهای سخت واداشتند. فرعون مصر که شاهی قدرتمند و متکبر بود، دعوای الوهیت کرد و خود را شایسته پرستش خواند. در چنین اوضاعی حضرت موسی به مصر آمد و فرعون را به پرستش خدای یکتا دعوت کرد و از خشم خدا ترسان، اما سودی نداشت. زمانی که موسی در بیابان تور بود و گله ها را در بیابان نگهداری می کرد، از دور آتش شعله وری را دید. به طرف آتش رفت. درختی نورانی اما شعله ور از آتش را دید که می سوخت اما خاکستر نمی شد. صدایی از درخت به گوش موسی رسید که این منم پروردگار تو در وادی تور هستی و من تو را برگزیدم. به آنچه به تو می گویم گوش کن، جز من خدایی نیست. مرا پرستش کن و نماز برپا کن. در این لحظه موسی اندیشید که به مقام نبوت رسیده است. صدایی را میشنید که به او میگفت برای هدایت بنی اسرائیل از مصر انتخاب شده است. همچنین به او گفته شد که وحدت خدا را به قوم خود اعلام کند. در آن زمان بیشتر بنی اسرائیل خدایان بسیاری را میپرستیدند. حضرت موسی قرار بود به آنها بگوید که فقط یک خدا وجود دارد. مسئولیتی عظیم بر شانه‌های حضرت موسی گذاشته شده بود و خجالتی بودن او باعث ایجاد تردید و عدم اعتماد به نفس در او شد. اما خداوند به او اطمینان داد که هارون برادر او سخنگوی او هم برای بنی اسرائیل و هم برای فرعون خواهد بود. حضرت موسی به مصر بازگشت و عبرانیان را متقاعد کرد که برای سفر و خروج از مصر آماده باشند. حضرت موسی با هارون نزد فرعون رفت و از او خواست تا قوم او را آزاد کند. فرعون ابتدا خودداری کرد، اما با آفت و بلاهایی که در این کشور به وقوع پیوست، مقاومت فرعون در هم شکست و او را بر آن داشت تا به بنی اسرائیل اجازه خروج فوری از مصر داده شود. بنابراین حضرت موسی به عنوان رهبر عده‌ای از یهود و غیر یهود از سرزمین مصر به سوی آزادی گریختند. حضرت موسی در بیابان سینا. هدف حضرت موسی کوه سینا، جایی که خدا برای اولین بار خود را به ایشان نشان داده بود.
بنی اسرائیل به کوه مقدس آمدند. حضرت موسی که توسط خدا احضار شده بود از کوه بالا رفت و با سخنرانی و بیان شروط عهد بین خداوند توانست موافقت قوم خود را برای ایمان به خدا کسب کند. حضرت موسی با کمک برادرش هارون در طول 40 سال در صحرای سینا با غلبه بر موانع بسیار قوم یهود را رهبری کرد و آنها را به شکل ملتی واحد درآورد. فقط مردی با اراده فوق‌العاده، صبر و با ایمان میتوانست گروه‌های دعوا و مکر که دائما خرد و اقتدار او را در یک ملت به چالش میکشند مهار کند. تحت رهبری موسی بیشتر سرزمین‌های شرقی اردن فتح شد. پس موسی قوم بنی اسرائیل را شبانه از مصر خارج کرد و به سمت مشرق گریخت. و صبح دم که فرعون و دیگر قبطیان از ماجرا آگاه شدند به دنبال آنها در صحرا روان گردیدند. حضرت موسی و قوم یهود پس از پیمودن حدود 130 کیلومتر به ساحل خلیج عقبه رسیدند و دریا را در مقابل و فرعونیان را در پشت سر دیدند و از موسی راهی برای خلاصی از آن بحران طلب کردند. معجزات زیادی در این راه اتفاق افتاد. وقتی بنی اسرائیل جلوی دریای سرخ ایستادند، در حالی که سربازان مصری پشت سرشان ایستاده بودند، این عصای حضرت موسی بود که دریای سرخ را جدا کرد تا همه بتوانند از آن عبور کنند. هنگامی که قوم بنی اسرائیل به سلامت عبور کردند، دریا به هم متصل شد و بسیاری از تعقیب کنندگان آنها غرق شدند. هنگامی که ذخایر غذا تمام شد، خداوند هر روز چیزی را که غذای معنوی نامیده میشد برای تغذیه بنی اسرائیل نازل می‌کرد. آنگاه موسی به اذن پروردگار عصای خویش را بر آب زد و ناگاه دریا شکافت و 12 مسیر برای قبایل 12 گانه بنی اسرائیل نمودار گشت. چنان شد که موسی و تمامی همراهانش به سلامت از دریا گذشتند و فرعون و سپاهیانش که در تعقیب آنها وارد دریا شده بودند در میان امواج خروشان آب به دام افتادند و به هلاکت رسیدند. یک محقق آمریکایی به نام رونالد ویات که متخصص باستان شناسی کتاب مقدس است، درباره مسیر مهاجرت بنی اسرائیل از مصر به سمت فلسطین تحقیقات زیادی کرد. او و پسرانش پس از جستجوی فراوان محل عبور بنی اسرائیل از دریا را در خلیج عقبه دانست و با غواصی در عمق آبها آثار متعددی از بقایای تجهیزات لشکر فرعون مصر را کشف کردند. قوم بنی اسرائیل پس از گذر از این دریا به بیابان تیه وارد شدند، اما به سبب ناسپاسی، نافرمانی و بهانه‌جویی‌هایشان 40 سال در بیابان تیه سرگردان ماندند. در طول این سالها خداوند تورات را بر موسی نازل فرمود. حضرت موسی سرانجام در شب 21 رمضان به سن 126 سالگی در بیابان تیه درگذشت و مقبره او بر کسی معلوم نشد. وفات حضرت موسی. حضرت موسی در زمان مرگ 120 سال سن داشت. در پاسخ به این سوال که قبر حضرت موسی کجاست، روایت‌هایی از محل دفن و نحوه رحلت ایشان بیان شده است. بیابان تیه. بسیاری از مفسران قبر حضرت موسی و هارون را در سرزمین تیه می‌دانند. تیه نام بیابانی است که قوم یهود پس از خروج از مصر به آنجا رفتند و در حدود 40 سال در این بیابان سرگردان بودند. این بیابان که در شبه جزیره سینا قرار دارد به نام صحرای بنی اسرائیل نیز شناخته می شود. در اطراف این بیابان مصر، کوههای شام، کوه تور و سرزمین فلسطین قرار دارد. سرزمین مواب. طبق یک روایت دیگر مقبره حضرت موسی را در سرزمین مواب دانستند. امروز سرزمین مواب که با نام سرزمین جلعاد نیز شناخته می شود را با نام کشور اردن می شناسیم. در این سرزمین هیچ جای مشخصی را برای محل دفن حضرت موسی در نظر نگرفتند. کوه تور.
بر طبق یک روایت وفات حضرت موسی را در کوه طور می‌دانند. کوه طور در شمال شرقی مصر قرار دارد. روزی حضرت موسی در حال رفتن به سمت کوه طور بود که مردی را در حال کندن قبر دید. نزدیک رفت و شروع به کمک کردن کرد. زمانی که کندن قبر به اتمام رسید، حضرت موسی در داخل قبر خوابید تا اندازه سنگ لحد قبر را مشخص کند. در یک لحظه پرده از چشمان موسی کنار رفت و او بهشت و جایگاه خود را دید. همان دم از خدا طلب کرد تا روحش را به سمت خود ببرد. خداوند نیز دعای او را شنید و ایشان در داخل قبر دفن شد. صحرای اریحا. در روایت دیگری نقل شده است که قبر حضرت موسی در صحرای اریحا در کرانه غربی رود اردن قرار دارد. این محل در 30 کیلومتری شرق بیت المقدس واقع شده است و با جاده‌ای خاکی به بزرگراه قدس اریحا می‌پیوندد که بعدها توسط فردی به نام صلاح الدین ایوبی یک عمارت برای مزار ساخته شد. در سال 688 هجری قمری یک بنای اسلامی با کتیبه‌هایی با خط عربی ساخته شد. پس از اینکه در میان فلسطینی‌ها و اسرائیل درگیری‌هایی ایجاد شد، این بنا در اختیار مسلمانان قرار گرفت. میتوان گفت همه افرادی که به بیت المقدس سفر می‌کنند، یهودیان، مسیحیان و مسلمانان، به زیارت آرامگاه حضرت موسی نیز می‌روند. قدیمی‌ترین اسناد این بقعه مربوط به دوران فرمانروایی صلاح الدین ایوبی در اواخر قرن ششم هجری است. این اسناد نشان می‌دهد که صلاح الدین ایوبی ضمن وقف برخی از اراضی اطراف بر حرم حضرت موسی اجازه زیارت آن مکان شریف را به پیروان همه ادیان داده است. این عمارت به طور کلی یک بنای اسلامی است و تمام اسناد و کتیبه‌های آن نیز به خط عربی میباشد. مقبره حضرت موسی شامل 120 اتاق و تالار است و اطراف آن با دیواری به ارتفاع 3 متر همچون قلعه‌ای محصور گردیده است. اگرچه منابع دینی یهود این بقعه را به عنوان قبر حضرت موسی معتبر نمی‌دانند، اما یهودیان بارها برای تملک آن دست اندازی کردند. در عین حال پیروان یهود و مسیحیت نیز اجازه دارند همچون مسلمانان در این مکان آزادانه زیارت کنند. در دیگر روایت‌ها مکان‌هایی همچون منطقه شام و کوه نبع را نیز به عنوان محل دفن حضرت موسی عنوان کرده‌اند. حضرت موسی از پیامبران اولوالعزم با کتاب آسمانی تورات است. ایشان توانست بسیاری از مردمان قوم خود را به سوی خداوند دعوت کند.